روز شما بخیر تماشابینان ارجمند برنامه خبری و تحلیلی اخبار آزادی. امروز جمعه 28 اوگوست شما را با مهمترین رویدادهای تاجیکستان و جهان شناس میکنیم. چند موضوع این نشر از این قرار است: امامعلی رحمان رئیس جمهوری تاجیکستان پسرش رستم امامعلی رئیس مجلس ملی را با اردن یا نشان درجه یک اسماعیل سامانی قدردانی کرده است. دختر احمدشاه کاملزاده روزنامه‌نگار و معاون پیشین زندانی رئیس حزب دموکرات تاجیکستان گفت پدرش در محبس به التهاب شوش گرفتار شده است. در نپال که سیل خرابی آور و مدهش جان صدها نفر را گرفته است، جستجوی بیش از 1000 نفر به نام و نشان ادامه دارد. امامعلی رحمان رئیس جمهوری تاجیکستان پسرش رستم امامعلی شهردار دوشنبه و رئیس مجلس ملی را با اردن یا نشان درجه یک اسماعیل سامانی قدردانی کرده است. دفتر مطبوعات شهرداری امروز خبر داد که رستم امامعلی برای دستاوردهای بلند مهنتی و سهم ارزنده گذاشتن در رشد و نموی کشور به این جایزه سرفراز گشت. با اردن یا نشان درجه یک اسماعیل سامانی اساساً رهبران کشور و حکومت‌ها، پارلمان‌های خارجی و آن مقامات دولتی تاجیکستان قدردانی می‌شوند که برای رشد دولتداری و مناسبت‌های بین دولتی سهم زیاد گذاشتند. تقدیم جایزه‌ها به کارمندان دولتی تاجیکستان روز 28 اوگوست به افتخار 35مین سالگرد استقلال کشور صورت گرفت. روز استقلال تاجیکستان 9 سپتامبر تجلیل می‌شود. خبری تقدیم اردن یا نشان به رستم امامعلی تاکنون در شبکه‌های اجتماعی بازتاب گسترده داشته است. گروه به ویژه جانبداران حکومت آن را درست و ارزنده دانستند، اما نمایندگان مخالفان در نوشته‌های خود در شبکه‌های اجتماعی و هم صحبت با رادیوی آزادی آن را تنقید کردند. دیگر همه میدونند که رستم امامعلی شایسته این جایزه نیست و هیچ قهرمانی هم و هیچ خدمتی شایسته به مردم و ملت تاجیک انجام نداده است. ببینید تنها یک مسئله برق تا خود پایتخت که رستم امامعلی میر این شهر است حل خود را نیافته است. تا امروز لیمیت برق جاری است و اما پرزیدنت با این عملش میخواهد او را از چهره‌های اساسی آینده دولت نشان دهد و پیام به هم بخصوص پیام به خود الیت داخل این است که مسئله وارثیت قدرت دیگر تنها فرضی نیست بلکه این به یک واقعیت سیاسی تبدیل یافته است. عبدالستار بابویف یکی دیگر از فعالان مخالفان دولت تاجیکستان نیز در یک پیام ویدیویی به رادیو آزادی عین نظر را بیان کرد. خب معلوم می شود که نه این نشانه هایی که نشان و رمزهایی که خب مکافات هایی که پرزیدنت به پسرش میدهد مثل خب اردن نشانی درجه یک اسماعیل سامانی که دیروز به پسرش داد، خب اینها هم بله یک دیگر پیام خب جناب رحمان و مردم نمیتونه به دایره های مخصوص به ساختارهای مخصوص است که خب نشان میدهد به این طریق پیام میدهد که خب دیگر شما خواهید نخواهید رستم امامعلی خب دیگر در آینده رئیس جمهور شما خواهد بود. بار اول نیست که رئیس جمهوری تاجیکستان پیوندانش را با نشانهای بلند قدردانی میکند. در سال 2025 به دخترش آزاده رحمان عنوان فخری کارمند شایسته و از آن پیش اردن شرف داده بود. امامعلی رحمان را که نزدیک 34 سال رهبر تاجیکستان است برای تمرکز قدرت و تعیین اعضای عائله و خویشاوندانش در مقام‌های مهم رهبری سخت تنقید میکنند. آزاده رحمان رئیس دستگاه اجرایی ریاست جمهوری تاجیکستان است. بعضی از دختران دیگر و دامادهایش هم در اداره‌های دولتی مقام‌های گوناگون و بلند را صاحب شده اند. شهناز کاملزاده دختر احمدشاه کاملزاده روزنامه‌نگار و معاون زندانی رئیس حزب دموکرات تاجیکستان معاون پیشین یعنی گفت پدرش در محبس به التهاب شوش گرفتار شده است و 10 روز باز معالجه میگیرد. او ماه فوریه سال 2025 در دایره پرونده کوشش تبدلات به 19 سال زندان محکوم گردید. با گفته دخترش کاملزاده 74 ساله خود را بیگناه میداند. شهناز کاملزاده در یک تماس تلفنی با رادیوی آزادی گفت 10 روز پیش بود که از بیماری پدرم آگاه شدیم. پیش از همه میخوام سپاسگزاری خود را بر رهبریت مؤسسه اصلاحی سیدرابدو که پدرم اونجا است برسانم، چون با درخواست و خواهش های ما
зуд аксуламал нишон. дигар саволам аз Шаҳноз Комилзода ин буд ки падараш дар пайи 2 соли буданаш дар боздоштгоҳу зиндон ҳоло чӣ рӯҳияву аҳвол дорад? ناراحت است. هر وقت زنگ میزنم احساس میکنم از صدایش که افسرده است. هرچند با بیچاره از آنجا در غمی در فکر ما است. کوشش میکند که ما را روح بلند کند. کوشش میکند که ما را ناراحت نکند. اما از صدایش، از لحن گفتارش من احساس میکنم خیلی روح افتاده است. من صدای مثلا خنده هایش رو 2 سال است نشنیدم. مطابق همون مقررات در 4 ماه 1 بار دیدار 2 روزه داریم و در 3 ماه 1 بار دیدار از پشت شیشه که همه اهل عائله، فرزندان، همسرش میروند. من فرزندانم هرچند حالا خارج از کشور هستیم، شوهرم درگذشته است، اما 3 نفره شب و روز داریم کار میکنیم، در چند جا کار میکنیم، پول در میاریم که پدرم نیاز نداشته باشد. تمامی اون لزوماتی که دارد برآورده سازیم که در دم پیریش خور نشود. البته او دارد خور می شود. هر چیز از دستمون می آید انجام می دهیم. شاهناز کومیلزاده بود که درباره وضع سلامتی پدر زندانیش احمدشاه کومیلزاده صحبت میکرد. احمدشاه کومیلزاده در دایره پرونده به نام کوشش تبدلات همراه 7 نفر دیگر از جمله سیاستمداران و منصبداران سابق به زندان محکوم شده است. دادگاه آنها را از 8 تا 27 سال از آزادی محروم کرد، ولی خودشان این حکم را بی اساس دانستند. در نپال جستجوی بیش از 1000 ناپدید شده در نتیجه آفت مدهش طبیعی ادامه دارد. روز چهارشنبه بعد از آن که یک پاره یخ عظیم همراه با لای و سنگ به دریای کوهی افتاد، آب زیاد ساحل را رخنه کرده، دهات اطراف آن را پخش و با سرعت به دیگر منطقه ها حرکت نمود و به سیل خرابی آوره تبدیل شد. تاثیر فاجعه به چین همسایه هم رسید. در ناحیه نووکات منطقه تروشولی نپال که خرابی های بیشترین را شاهد شده است، بناهای زیاد و ماشین ها کاملا خراب شدند. مومن احمدی گزارش می‌دهد. 2 روز بعد فاجعه به مثل سرازیر شدن آب زیاد به ناحیه نووکات کشور نپال، نجات بخشان پیش از همه در تلاش پیدا کردن انسان‌های ناپدید شده هستند. امید به زنده یافت شدن آنها تا رفت کمتر می شود. احتمال زیر لای و آوار جسد زیاده باشد. آب بسیار یکباره از بالا سرازیر شد و احتمال جسدها زیر خاک شدند. انیق چیزی نمیدانیم ولی کار پیش می رود. مقامات در نپال با چرخبال ها هم جستجوی بازمانده ها را ادامه می دهند و به هزارها مردم بند مانده در شهر و دهات وسایل نیاز اول را می رسانند. ضربه سنگین ترین آفت طبیعی به قطعه راهی کاتماندو لحاظ رسیده است که یک راهی بسیار معروف توریستی به حساب می رود. در میان ناپدید شده ها صدها جهانگردان خارجی هم می باشند. پلیس گفت 359 نفر جان دادند. ما نمیدانیم که زیر آوار چی گپ است. ما باید منتظر نجات بخشان باشیم تا مردم را پیدا و انتقال دهند. تصور کردن این که اینجا دیروز چی احوال بود خیلی سنگین و دشوار است، چون حالا عاقبت هایش را مشاهده میکنم. بسیار آدمان ناپدید شدند و شاید هم بسیارشان اینجا زیر لای خاک شدند. حالا نمیدونم تا چه اندازه زیادند. مأموریت نپال اوید به مدیریت آفت‌ها از احتمال آبخیزی‌های نوی در ساحل دریای بهاتکاشی آگاه کردند. بنا به عکس‌های ماهواره‌ای دریا بسته شده و در نتیجه آبخیزی روز چهارشنبه یک کولی نوی پیدا شده است. Радко Младич, собиқ фармондеҳи низомии сербҳои Босния ки бо гуноҳи наслкушӣ ва ҷиноятҳои ҷангӣ ба зиндони умрбод маҳкум шуда буд, рӯзи 27 август дар зиндони Созмони Милали Муттаҳид дар шаҳри Гаагаи Нидерландӣ даргузашт. Вай 84 сола ва бо лақаби қассоби Босния маъруф буд. Кави Марсиато гузориш медиҳад. فرماندهی سابق و یکی از سببگاران جنایت‌های جنگی در بوسنیا در سالهای 90
راتکو ملادیج را قصاب بوسنیا هم می نامیدند. او که 16 سال از جوابگری می گریخت سال 2011 هم دستگیر شد. نه من عموما گوش کردن نمی خواهم. دادگاه بین المللی جنایی راتکو ملادیج را سال 2017 هم به نسل کشی و جنایت ضد بشریت گناهکار کرد. او را مسئول معرکه دانستند که هدفش پاکسازی قومی یا کشتن و راندن غیر سرب‌ها از حدود بوسنیا در جنگ سالهای 1992 و 1995 بود. این مهمانان ناخوانده در سرزمین خواستنی ما به آسانی گم نمی شدند. در این درگیری که یک منطقه گوناگون ملت یوگسلاوی سابق را از هم پاشید، بیش از 100,000 نفر کشته شدند. نیروهای زیر اطاعت ملادیج ماه ایول سال 1995 شهر سربرنیتسا را که همچون منطقه امن سازمان ملل تعیین شده بود تصرف کردند. آدمان ملادیج نخست به پناهجویان بوسنیایی شیرینی داده سعی کردند که آنها را آرام سازند. هر کسی که می خواهد این سرزمین را ترک کند می تواند برود. پس از چند ساعت نیروهای او هزاران مرد و پسر مسلمان را به قتل رساندند، چیزی که جنایت وحشتناک در اروپا پس از پایان جنگ دوم جهان خوانده می شود. من پیوندانم را برگردانده نمی توانم، همزمان نمی توانم که عاملان جنایت را ببخشم، بخشیده نمی توانم و هم نمی توانم که انتقام گیرم. میل انتقام ستانی ندارم. دادگاه هیگ یا گاآگا گفت که راتکو ملادیج دستور نسل کشی داده است. وی همچنین رهبری محاصره شهر سرایوو پایتخت بوسنیا را بر عهده داشت. در 4 سال در این شهر تخمینا 10,000 نفر بر اثر تیراندازی کشته شدند. ملادیج درباره شخصا از نشانزنها یا سنایپرها تیرباران کردن مردم سرایوو چنین سخن میگوید که گویا این یک نمود ورزش یا یک نوع فراغت باشد. راتکو ملادیج سال 1942 در دهه بوزانویچ که آن زمان بخشی از دولت دست نشانده فاشیستی خرواتیا بود به دنیا آمده است. وی دیرتر سرباز ارتش یوگسلاویا شد. ملادیج در اوج مناقشه بوسنیا در سال 1994 گفت تنها از سرب‌ها محافظت می‌کند. راتکو ملادیج پس از ختم جنگ پنهان شد و اساساً سرب‌هایی که او را قهرمان می‌دانستند برایش پناهگاه می‌دادند. وی سال 2011 هم از سوی نیروهای ویژه پلیس سربستان بازداشت شد. ملادیج را برای محاکمه به دادگاه هیگ یا گاآگا سپرد. او تا زمان بازداشت شدنش 2 سکته را از سر گذرانده ضعیف شده بود. وکیلان مدافعش خواهان سبکی بر راتکو ملادیج بودند، اما دادستانها در سخنان نهایی خود از دادگاه طلب کردند که او را به زندان عمرباد محکوم کند، چون به گفته آنها هر حکم سبکتر نسبت به قصاب بوسنیا شرم‌آور خواهد بود. زمانی آن فرا رسیده است که ژنرال ملادیج برای جنایت‌هایش علیه هر یک قربانی و جامعه‌هایی که از بین برد پاسخ می‌گوید. با مرگ راتکو ملادیج یک صحیفه تاریک در تاریخ یوگسلاویای سابق بسته شد. خاطره‌های تلخ شاهدان و خانواده جانباختگان و جبر دیدگان هنوز هم باقی است. و یک خبر از توشکند، شوکت میرزیویف رئیس جمهوری ازبکستان قرار عفو 852 زندانی از جمله 7 خارجی را امضا کرده است. این تصمیم در آستانه 35مین سالگرد استقلال ازبکستان اعلان شد. با گزارش تلویزیون دولتی ازبکستان 24 604 نفر پرره از جزا آزاد و 115 کس شرطاً پیش از مهلت رها گشتند. 375 نفر از عفو جوانان، 49 نفر زن و 37 نفر مردان از 60 ساله بالا بودند. شوکت میرزیویف از سال 2017 تا کنون 10,500 محکوم شده را در ازبکستان عفو کرده است. و در همین جا برنامه اخبار آزادی به پایان رسید. اگر خواهید که از خبرهای روز بخبر نمانید، سامانه azadi.org و صحیفه های رادیو آزادی در تیک تاک و تلگرام، فیسبوک و اینستاگرام و یوتیوب و ایکس را پیگیری کنید. در این صحیفه ها گزارش های متنی، عکس و ویدیوهای تهیه کرده خبرنگاران رادیو آزادی نشر می شوند. اینچنین شما می توانید زیر این مواد رادیو آزادی نظر و شرح خود را نویسید. اگر مطلب خوشتان آمد لایک مانید، اگر نه نظر خود را نویسید که چی اندیشه دارید. از ما برای امروز همین. خدا نگهبان.